سلام. تو این ویدیو میخوایم درباره کانوا صحبت کنیم و اینکه چجوری میتونیم اشتراک رایگان کانوا رو بدون نیاز به اینکه پولی و هزینه بکنیم به دست بیاریم. اول به اینکه بگم کانوا اصلا چیه. کانوا دقیقا مثل فتوشاپ برای ساخت تامنیل ویدیوهاتون یا مثلا برای ساخت عکس های وال و کلی عکس و فیلم رایگان که تو همه سایت ها پولیه رو میتونید تو کانوا پیدا کنید، یا مثلا لوگوی شبکه‌های اجتماعی و هر چیزی که فکر کنین تو این کانوا پیدا میشه و شما میتونید یک عکسی درست کنید. بریم تو محیط دسکتاپ تا بهتون نشون بدم. مثلا ببینید این سایت کانوا، مثلا من همچین چیزی رو با کانوا کاملا رایگان برای خودم ایجاد کردم و نسخه پروش برای من رایگان است. از این قسمت آپلودها مثلا شما میتونید چیزی برای خودتون آپلود کنید. مثلا ببینید من همچین چیزی آپلود میکنم، همچین عکسی برای خودم، و از قسمت ادیت فوتو شما میتونید بک‌گراند ریموو رو بزنید و کاملا بک‌گراندتون رو براتون حذف میکنه، در صورتی که اینا همشون به صورت کاملا پولیه و باید اول اشتراک ماهانه کانوا رو بخرید. ولی ببینید همچین میبینید کاملا رایگان برامون این اتفاق افتاد. مثلا یا تو المنت بریم، اینجا شما میتونید مثلا شبکه‌های اجتماعی، مثلا ببینید یوتیوب، مثلا این لوگو یوتیوب همین که می‌بینید زیرش نوشته پرو و این مال کانوا پرو و شما رایگاناش مثلا همچین چیزهایی است و زیاد چیز باحالی بهتون نمیده. یا مثلا دکمه سابسکرایب اگه بزنم، ببینید چقدر سابسکرایب، مثلا سابسکرایب نئون اگه بزنم، ببینید چقدر دکمه‌های قشنگی میده که اینا همشون باید تو ورژن پروش داشته باشین که برای من الان رایگان. همین می‌بینید مثلا میتونید همچین چیزی برای خودتون درست کنی و مثلا همین پایین بزنید و کلا میتونید تامنیل های خیلی خیلی بهتر از فتوشاپ رو توی کانوا برای خودتون درست کنید. حالا باید چیکار کنیم که اصلا کانوام رایگان بشه؟ الان یه سایتی معرفی میکنم که اشتراک کانوا رو میخره و بین اون اعضای گروهش تقسیم میکنه. این کار کاملا قانونیه و شما اصلا کار اشتباهی نمیکنین. و حالا مثلا شاید برای شما سوال بیاد که این سایت چه سودی از این میبره. سایتش اگر الان من واردش بشم، و اسم سایتش هم همچین چیزی که شما میتونید اینو بزنید و برای خودتون وارد این سایت بشید. این سایت درآمدش از کجا؟ از این تبلیغاتی که نشون میده و شما برای اینکه بخواید عضو این گروهشون بشین فکر کنم یک 10 دقیقه زمان میبره که فقط همین تبلیغاشون رو اسکیپ کنید و برین جلو. مثلا بیا اگه پایین اینجا میبینید نوشته که کانوا پرو لینک 2024 آپدیتش هم زده، مثلا آپدیت این تاریخ، و شما اگه روی کانوا پرو این وایت لینک بزنید، اینجا شما میتونید بعد چند ثانیه ببینید اصلا این درصد باید پر بشه و شما روش کلیک کنید و بتونید عضو گروه بشین. حالا واسه بهتون کامل نشون میدم که این پروسه چجوری کاملا اتوماتیک شما وارد گروه میشین و اصلا لازم نیست کار بکنید، فقط توی کانوا باید وارد حساب کاربریتون بشین و بعد این کارهایی که میگم انجام بدید. ببینید این مثلا درصد که پر شد، شما باید گت لینک رو بزنید. کل سود این سایت ببینید الان مثلا دوباره گیر کرد و رفت روی تبلیغ. ببینید الان اومد روی تبلیغ و هی باید تبلیغا رو ببندید و باز کنید تا بتونید به گروهش مثلا عضو. مثلا من الان نمیتونم این تبلیغ برام هنگ کرد، دوباره باید بیام بیرون، دوباره روی لینکش بزنم و دوباره وارد بشم. این بازی درصد با پرش ببینید چند تا تبلیغ، یک تبلیغ پایین آورده، یه تبلیغ اینجا، یه تبلیغ اینجا. و شما حتی بخواید ببندینش هم وارد صفحه دیگه میشه و شما صبر کنید و کاری که میخواین انجام بدید و این تبلیغات اصلا کلا نایده بگیرید. میدونم واقعا رو مخم میره، ولی دیگه از بخواید یه چیزی رایگان استفاده کنید این درصد هم داره. ببین دوباره روی گت لینک بزنم، ببینید مثلا کلا رفت توی سایت دیگه. از این قسمت دوباره من میام روی گت لینک میزنم، ببینید این بار اومد پایین و بهمون داره میگه صبر کنید و بریم داخل لینک. مثلا این کلا یه سایت دیگه برام باز کرد با اینکه ما روش کلیک کردیم. خب دوباره باز یه درصد برام میاد، ببینید هی داره شما چیز میکنه تا توی این سایت واسطید و هی تبلیغاشو بهتون نشون بده و این کل درآمد این سایت و این چیزی که میفروشه از همین تبلیغات. و این در اصل برای شما یک نفر اصلا کلا کانوا رو تهیه نمیکنه و کلا اون گروهی که هست یک بابرش پول، مثلا $10 پول میده و 500 نفر میتونه عضو گروهش کنه. یعنی 500 نفر دارن از یک چیز $10 استفاده میکنن و کاملا توی کانوا یه چیز قانونیه و شما میتونید همین کاری انجام بدین توی خود کانوا. همین قابلیتی رو داره. ببینید دوباره باز اومد درصد بهمون داد. همین کار باید انقدر انجام بدین، مثلا شاید 10 دقیقه یک رو
کلا زمان میبره، ولی بالاخره وارد لینکش میشین و میتونی از کانوا پرو استفاده کنی. هم مثلا من اگه بخوام بهتون نشون بدم، اگه بیام توی هوم میبینید که من الان عضو یک گروهی هستم. ببینید گروهی که 500 نفرش هم پره کاملا. یه گروه دیگه این پایین داشتم که این گروه چون یک ماه ازش گذشته دیگه رایگان نیست، ولی این گروه هنوز رایگانه و کلی زمان ازش مونده. فکر کنم یه 20 روز 25 روز دیگه مونده تا از این گروه هم تمام بشه و باز دوباره بیاین تو این سایت و دوباره این پروسه رو انجام بدید و وارد یه گروه دیگه بشین و کاملا رایگان از کانوا استفاده کنید. دوباره گت لینک بزنم، خدا کنه این بار دیگه بیاره. خب آره، همینجوری که ببینید وارد کانوا شد. الان ببینید وارد یک گروه دیگه شد. اگه همینجوری نگاه کنید میبینید وارد یک گروه دیگه به نام انیس فکر کنم. همینجوری که میبینید الان من 3 تا گروه دارم. الان مثلا همین گروهی که الان وارد شدم و کاملا رایگانه، من میام مثلا اینجا روی کریت دیزاین کلیک میکنم و مثلا یک دونه پرزنتیشن. الان از این قسمت باید همه چی برامون رایگان باشه. اولین چیزی هم که میخوایم برای رایگان بودن تست کنید، یک دونه عکس رو مثلا بک‌گراندش حذف کنید. مثلا از قسمت اپس من میام اینجا میزنم فوتو، از این قسمت مثلا این فوتو رو اضافه کنم و از این قسمت اگه بک‌گراندش حذف بشه، بله میبینید همینجوری که میبینید چون کم رنگم هست، بله بک‌گراندش حذف شد و ما الان کانوا پرو رو برای خودمون داریم و به صورت رایگان میتونیم از کانوا استفاده کنیم. به همین راحتی شما از کانوا استفاده میکنید، کاملا قانونی و هیچ خلافی هم شما انجام نمیدید، چون خود تیم کانوا هم این کارو کردن و خود سایت کانوا هم این قابلیت رو داره که شما مثلا میتونید یه اشتراک بگیرید و با دوستاتون استفاده کنید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه کانال من سابسکرایب ندارید حتما همین الان سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش هم بزنید تا ویدیو دیگه من از دست ندید. خدا نگهدار.